خب زمین الان زمین توضیحات چه همورسی توی گم زمین خوبیه، خدماتش خوب، برق، گاز، فاضلاب همش با کوچه داری. کوچهش 10 متریه، جز فضای مسکونیه، جز محدوده شهره. بعضی زمین‌ها جز محدوده شهر نیستن، یا فضای سبز یا فضای آموزشی، ولی این زمین فضای مسکونیه. الان نقشش هم نشون تویدم. زمین خوبی، در به حیات، نور، گرما، همه چیش هم عالیه. یه مزیت هم داره، پشتش تر فرزندآوری و مسکن ملیه. ممکنه که بر کوچه بود، الان پشتش کوچه، ولی ممکن که نه، احتمال 100% پشتش هم کوچه بود. یعنی زمینتون و 25 هکتاری و تر مسکن ملی هم رد داره، علاوه رد جلویش عوض هم رد داره. زمین خوب هر مسکن با اون کوچه بگی نداره؟ دو تا تردانش، یه ترد قدیمی شمشوری جنگلبانی زاده بود؟ جنگلبانی الان که سیدونی کیوس نامنگهبان نازی ساخت انجام میده که شروع کنن ساخت سازه بود. این کوچه که پشتی زمینه کوچه اصلی همون ترد، یعنی وصلی با 25 هکتاری، وصلی با خیابونی که رسیدی بیرون. ولی واقعا یه زمینی خواهم چه صحبت درستش شهرداری نیامون زمین ما ساخت سازه. نه این زمین هیچ موردی ناره، زمین فروخت ناره. زمین مسکونی. این زمین جز اراضی مسکونیه، نه اراضی کشاورزی یا که مثلا جهات بیا خرابش کنه یا شهرداری بیا گیر بده. یعنی صبح بخوام او برق گاز ایتیه چشم دیگه بله هیچ مشکلی نداره، جز فضای مسکونی. ولی اگه زمین جز هر فضای سبز یا فضای آموزشی خب برباز میاد، شهرداری نامتونه مرد نگی یا قرآن ساده نگی، ولی این زمین نه. این زمین هم در اصل 220 متر، کوچه 8 متری بید. شهرداری کوچه که 10 متر، زمین رو بید 207 متر. بعد ما فضا زمین دیدیم دوباره یه بخوتو برای بسیمون توضیح کنیم نشون میبینیم سر متراژش سر مترش چونیه. من الان سوار رو میخوام نمیشون نمیم توضیحات چند بودیم. دست در رسول دقیقا میشون ما دیدیم شده که ما فقط تو خون سه نه میشه اون سر زمین هم توضیحات شد بیدون بهتره. باش دست در اوکی داریم ما مخصوصه ماشی داریم؟ بله. اما با ماشی کنی هم میشن با ماشی باش این زمین در به حیات کوچهش 10 متریه. این ساختمون با بره تا بلوکی. این ساختمون از قبل ساخته، یه هم مال کن دیدم چه یه آقای نجندی باید تاورو بره، علمه گاز بینی کشه دیوار باید بره عقب. سند چه ایسه؟ طبق سندش باید 1 متر بره عقب. ما هم عقب نشینی دیم، زمین 220 متری، 1 متر مامه، 1 متر بنده خدا را، زمین رو بی 207 متر هم بیشتره، ولی ما چون 207 متر کردیم همون 207 متر کردیم. برای زمین 11 این سرش 17 و نیم، اون سرش 21 فکر کنم. یعنی یه چم قناسه ها؟ بله زمین قناس. پشتش هم تر فرزندآوری اگه سیل کنیم امکان اکسل نایه، این تر فرزندآوری و تر مسکن ملیه. این زمین پشتش الان یه خیابون آسفالت، یه کوچه آسفالت. این مهندسات که با ما باشه صحبت کردم که پشت یه خیابون بزرگی، این کوچه نیست، 100% یه خیابون بزرگی بود، چون خیابون اصلی تر مسکن همینه. یعنی یه زمانی ما خواستیم درستش کنیم هم اون بریم بله ایشان الان مثلا این همسایتون پنجره بید که همتون هر کی ردیفه یه پنجره بید، ایشان علاوه بر پنجره به نظر من با مهندسی هر که دو این طرحشو بکشه نقشتون رو بکشه یه دری هم باش بگید آقای حالا یه دری هم فعلا بنسیمون. الان ما دیوار شکنیم ولی بعدا اگه تیکه که قناسه اصلا ساخت ساز جرفته بود. الان خب مثلا اتاق خواب که بزنه کمد دیواری زیره بود. اینو با من نقشه اون مهندسی که نقشه کشه طراحی کنه امروز مثلا سال بعدش هم بله اینا همه امروز اصلا قناسی خانم حسین بود معنای ناره با علم مهندسی زمان قدیم مثلا اون زمین قناسی، ولی الان نه، الان مهندس قناسی من نقشه برطرفی کنه روشون. قدیمش 11 تا آخر 11 یا ایدی چه میگه؟ نه عقبش و تقریبا 70-80 دیگه 20 سان 30 سان اینطور کیره کرد، ولی بدید میاد زمین هم برش خوبه، مثلا برش 8 9 11 نشان
دیوارش خیلی زمین قشنگه، فاضلاب کوچه کشیه رو به قبله جاش بود. همسایه هم همشون کن، همسایه محلش خیلی کن. این هم خب عظیمه که میگه. آه اتفاقا مردم خوبه، همسایه دست خیلی ما به خدا خودم میره ساخت کنیم، یعنی وسیله لام همینطور بسیم و از لحاظ امنیتی خوبه خوبه، همسایه همش محله خوبه. بعد حالا توضیحات زمین که خوبه، حالا قیمتش چقدره؟ قیمتش هم یعنی به خدا ما قصد فروش اصلا ناشتم، ولی یه خورده حساب کنیم که سازم دستم خالی رو به دکار رو بیام به زنگ زین انگار قسمت بود. اصلا این محله میخوام بگم تو زمین مطلع یا مثلا این کوچه هم این دوتا کوچه زمین نیست، هیچ که میفروشه، ولی تنها زمینی که هست همین زمینه ما همه بخواهش که تا برم بونگا او را هم قیمتش هم صحبت میکنم. پس چه ها واقعا خشمشی های هم چون تی داریم و هم زمین خوبیه، حالا تدایتی نه هستی او بخیر بال بخیر گاز بخیر هم خون تران بیم کن هیچ نیشه تران کمک کنم هم تدایتی نیتری رسونی جاش هم خوب سی شما بخین خونه اتاقی خونه باقی چیزی درست خیلی محله میخوام یه چیزی بوشید دائمی بود، یعنی اینکه تا آخر عمرش ده مال خون بود، یا چند تا خونه درست شه اونجا و نیست این یا دولت خراب شه خیلی شرایطون بده. این محله خیلی جاش هم خوب، انشالله که دست ممسیتون خوب بود، هم زیب بسازینش، انشالله اگه که نوساز بسازینش، ستونی بسازینش، زیب بسازینش، اگه که هم حالت سنتی خونه باقی درست کنن دست در نکنه، دستم سبود بسیتون زیب بسازینش، ولی از همه لحاظ خوب زمین حالا قیمت هم بیان تا برن بونگا او رو هم صحبت کنیم اون رو انشالله صحبت خب باش، دم پای دوره بیان ماما انشاءالله مبارک بوده انشاءالله همین صبح 100 برابر اون قیمت هستی خدا به زمین محل کدام یعنی سی قیمت اجرا شما تلفن 0900 92 بله Söylediğin hakikaten ben üstündeyiz. زمین 207 متر هم بیشتره ولی چون بونچه هم 207 متر هم 207 متر همه 210 متر هم بس سند داره یا فقط کد؟ نه فقط قولنامه و بونچه هم داره بخوام سند بسومسش رو قانونی بابر دیوار شد بزنید و اتاق درست کنید بره اقدام پلیسن شماره کار
مبارک بره بسازش بره یه همسایه چند بار زنگ زده که خواهم سبزی بکارم میگم شاید بفروشیمش به نه من احتمال دارم یه هفتی فروشیمش رو بنده خدا رو چکشم بیار که چه نوعی پراتوز آورده یه مارمار رو بده میشه شیرین نظری من بابا بیا بیا بابا بیاریم شیرین بفرمایید چکه من ازش یه شماره